و طیاره که ما اینجا به نمایش گذاشتیم، اینا ما 3 پرواز طیاره ساختیم و میتونیم بیشتر از این دیگه طیاره هم بسازیم، ولی فعلا همین 3 دانه طیاره ما به نمایش گذاشتیم که اینا به ذریعه نیروی برق حرکت میکنه. تقریبا ما از اوان طفولیت تا به حالی که عمر ما رسیده ما همین کارا را اجرا میکردیم تا بالاخره علم ایرودینامیک فهمیدیم و علمش کسب کردیم و انشالله از این پرواز خواهیم داشت تا چند لحظه بعد دیگه. چی مشکلات دارین